قطر اکولایزر هم توسط خود سازنده اعلام میشه. یعنی هم شرکت مثلا بیتزر، شرکت کوپلند، شرکت کریه قطر اکولایزرشون رو اعلام کرده و میتونیم از طریق کاتالوگ خیلی ساده این کار رو انجام بدیم. روی لوله اکولایزرها هم ما میتونیم یه شیر توپی نصب کنیم. خب وقتی که شیر رو نصب میکنید چه مزیتی داره؟ زمانی که میخوایم یه کمپرسور از سرویس خارج کنیم یا بفرستیم برای تعمیر، میتونید خیلی راحت شما این شیر رو ببندید و کمپرسور رو ارسال بکنید برای تعمیر. اتصالی که برای متبادل کردن روغن استفاده میشه توی کمپرسورها همون اتصال سایت گلس هستش. یه دونه از سایت گلس ها باز میشه و شما به راحتی میتونید لوله اکولایزر رو نصب بکنید. البته میتونید رو خود لوله اکولایزر هم یه سایت گلس نصب کنید که تا روغن رو ببینید، چون بعضی کمپرسورها داره یک سایت گلس هستن. شما اگه از اون استفاده بکنید دیگه سطح روغن کمپرسور رو نمیتونید ببینید، که میتونید سایت گلس رو خط اکولایزر نصب کنید. در مورد جدا کننده روغن ما میتونیم برای هر کمپرسور به صورت مجزا یه اوش سپریتور بذاریم و به کارتر کمپرسور رو وصل بکنیم و روغن به کارتر کمپرسور رو برگرده. ببینید این یه سری مزیت ها داره، یه سری معایب. اوش سپریتور درست خوب هست اما ایراداتی هم داره که جاش نیست و در سر جای خودش در مورد اویس سپریترها در موردشون صحبت بکنیم. خیلی موارد پیش میادش که باعث خرابی سیستم میشه، باعث خرابی کمپرسور میشه. یه راه دیگه چیه؟ اینکه یک اویس سپریتر نصب کنیم کلی تو خط دیسچارج برای همه کمپرسورها. توی تصویر دارید میبینید برش خورده لوله ساکشن کمپرسور یکی از کمپرسورها هست. ببینید یه دونه لوله هستش که برش خورده هستش با زاویه 60 درجه و فرستادنش تو هدر ساکشن. اما در مورد روغن داشتیم صحبت میکردیم. تمام کمپرسورها وارد یک اوش سپریتر میشن، خط دیسچارجشون، روغن جدا میشه، روغن برمیگرده به ساکشن کمپرسورها، پس به خط ساکشن برگردوندش توی این روش.